تولدم قابله گفت: خب دختر هم بنده خداست، انشالله بختش بلند باشه. مادر گفت: کاش کمتر سردی خورده بودم، اگر اینقدر غلط قروت و لیمو ترش نمیخوردم مثل آن دفعه پسر میزاییدم. پدر فکر کرد و گفت: حاج مصطفی امسال پسردار شده و زن من ترکید و صاحب دختر شد. خاله گفت: مگر چه فرقی بین پسر و دختر هست؟ مادر پدر گفت: غلام رضا خان ناراحت نشو، بیوه حاج یزدید را برایت صیغه می کنم، او ماشاءالله فقط پسر می زاید. پدر گفت: حالا این دختره رو به کی بدهم؟ دکینه خانم دلاک گفت: زینت خانم، دخترت ماشاءالله آب و رنگ داره، بهتر زودتر دستش رو بند کنی، خوب نیست، خدا رو خوش نمیاد. پسر حاج عباس هم پسر خوبیه، از پشتش خاک بلند میشه. حاج عباس گفت: پسر جان، از من به تو نصیحت، درستی که حاج غلام رضا گوشتش تلخه، عوضش دخترشو که بگیری دیگه نون تو روغنه، اولش یک دهنه مغازه به اسمت میکنه، بعد هم همش میشه مال تو، اون که پسر نداره و اجاقش کوره. پسر حاج عباس گفت: آقا جون، من این دختره رو نمیخوام، من دختر عمم رو میخوام، چرا دختر عمم رو واسه من نمیگیری؟ حاج عباس گفت: شوهر عمت ورشکست شده، اگه دختر اونو بگیری باید خرج همه فامیل عمت رو هم تو بدی. من فکر کردم چرا بابام اینقدر هوله، اقلا صبر کنه که من تصدیق شیش ابتدایی رو بگیرم، بعد به هر کسی خواست بده منو بده. حاج غلامرضا گفت: اگه این دختره تصدیقش رو بگیره دلش میخواد بره درس بخونه و معلم بشه، من حوصله این بی‌ناموسی‌ها رو ندارم، من چند جا کار میکنم که زنم کار نکند، معلوم نیست ناموس آدم با چه کسی میافتد. من که نمیتوانم برای همه کنترل بگذارم، بازدارم شرط کرده ام که کار نکند، من همه حمالی ها رو میکنم، اول زنم سالم و دست نخورده مال خود من است.